سلام به همگی، من مینا هستم. به کانال من خیلی خوش اومدین. طبق درخواست های شما در این ویدیو مراحل کامل ژلیکس ناخن رو با ژلتیپس بهتون آموزش میدم. این تکنیک در دسته‌بندی فست اکستنشن ها و کاشت های سریع قرار داره. البته در این مدل چون ناخن های من از قبل کاشت اکریلیک داشته، باید اول مراحل ریمو رو کاملا انجام بدم و بعد با مرحله مانیکور و سایر مراحلی که حالا در طول آموزش میبینید ژلیکس رو انجام بدم. لازمه تاکید بکنم که تو دوره طراحی ما که کامل ترین دوره مجازی لاین پودر و ژل هست، یه ورژن بسیار با کیفیت تر و آکادمیک تر از این ویدیو در رابطه با موضوع ژلیکس قرار دادم و تو اون ویدیو تمام مراحل اجرایی رو به صورت مفصل توضیحات تئوریش رو هم بهتون گفتم و اینکه تو هر مرحله داریم چه کاری انجام میدیم. علاوه بر توضیحات اجرایی مفصلی که دادم، فوتوفن‌های هر مرحله رو بهتون یاد دادم که چطوری ژلیکستون دوام بیشتری داشته باشه. علاوه بر این آموزش که یک مینی دوره خیلی کوچیک هست، 10 ساعت آموزش تئوری و عملی دیگر رو تو دوره طراحی قرار دادم و مدام با تکنیک‌های جدید و مباحث جدید دوره طراحی آپدیت میشه. یه آپشن خیلی باحالی که ما برای هنرجوهای مجازیمون قرار دادیم این هستش که عزیزانی که همزمان با دوره طراحی پودر و ژل تو دوره مجازی طراحی هم شرکت میکنن از یک تخفیف عالی بهره مند میشن، به علاوه 1 ماه پشتیبانی رایگان و مستقیم خودم. بریم که ادامه آموزش رو ببینیم و بعد از ریمو کامل و مانیکور و زیرسازی صحیح کاشت ژلیکس رو انجام بدیم.